بشنو از نه چون حکایت می کند و از جدایی ها شکایت می کند. که از نیستان تا مرا ببریدند و از نفیرم مرد و زن نالیدند. سینه خواهم شرح شرها از فراق تا بگویم شرح درد اشتیاق. هر کسی که دور ماند از اصل خویش باز جوید روزگار وصل خویش. من به هر جمعیت نالان شدم جفت خوشحالان و بدحالان شدم. هر کسی از زن خود شد یار من و از درون من نجست اسرار من. سر من از ناله من دور نیست لیک چشم و گوش را آنور نیست. تن ز جان و جان ز تن مستور نیست لیک کس را دید جان دستور نیست. آتش استی بانگ نای نیست باد هر که این آتش ندارد نیست باد. آتش اشکست کان در نیفتاد جوشش اشکست کان در می فتاد. نه حریف هر که از یار برید پرده هایش پرده های مادرید. همچونه زهره و تریاقه که دید همچونه دمساز و مشتاقه که دید. نه حدیث راه پرخو می کند قصه های عشق مجنون می کند. محرم این هوش جز به هوش نیست مر زبان را مشتری چون گوش نیست. در غم ما روزها بیگاه شد روزها با سوزه ها همراه شد. روزها گر رفت گو رو باک نیست تو بمانی آنکه چون تو پاک نیست. هر که جز ماهی ز آبش سیر شد هر که بی روزیست روزش دیر شد. در نیابت حال پختا هیچ خام
سخن کوتاه باید و سلام. بند بگسل باش آزاده پسر، چند باشی بند سیم و بند زر. گر بریز بحر را در کوزه، چند گنجد قسمت یک روزه. کوزه چشم حریصان پر نشد، تا صدف قانع نشد پر در نشد. هر که را جام ز عشق چاک شد، او ز حرص و جمله عیب پاک شد. شاد باش ای عشق خوش سودای ما، ای طبیب جمله علتهای ما. ای دوای نخوت و ناموس ما، ای تو افلاطون و جالینوس ما. جسم خاک زشک بر افلاک شد، کوه در رقص آمد و چالاک شد. عشق جان تور آمد آشکار، تور مست و خر موسی صاعقا. بالا بدم ساز خودگر جفتمی، همچونه من گفتنی ها گفتمی. هر که او از همزبانی شد جدا، هر که او از همزبانی شد جدا. بی زبان شد گرچه دارد صد نوا. چون که گل رفت و گلستان در گذشت، نشنوی زان پس ز بلبل سرگذشت. جمله معشوق است و عاشق پرده ای، زنده معشوق است و عاشق مرده ای. چون باشد عشق را پروای او چون مرغی ماند به پروای او. من چگونه هوش دارم پیش و پس، چون باشد نور یارم پیش و پس. عشق خواهد که سخن بیرون بود، آیینه غماز نبود چون نبود. عشق خواهد که سخن بیرون بود، آیینه غماز نبود چون بود. آیینه دانی چرا غماز نیست، زانکه زنگار از رخش ممتاز نیست. بشنوید دوستانی داستان، خود حقیقت نقد حال ماستان. ای مرا تو مصطفی من چون عمر، از برای خدمتت بندم کمر.
दीद शख्स फाजिल फुरमाए आफ़ताबे दरमियान साये मीरसीद अज दूर मानंद हिलाल नीस्त बूदो हस्त बर शक्ल ख़याल नीस्त वश बाशद ख़याल अंदर रवां तू जहाने बर ख़याले बी रवां बर ख़याले सुलह शां जंग शां वज़ ख़याले फ़ख्र शां नंग शां ख़याला थे के दामे औलियास्त अक्स महरू याने बुस्ताने खुदास्त ख़याले के शह अंदर ख्वाब दीद ख़याले के शह अंदर ख्वाब दीद दर रुखे मेहमान मी आमद पदीद दर रुखे मेहमान हमी आमद पदीद आशिकी गर जी सरो गर जां सरस्त आकिबत मारा बुदां सर रहबरस्त हरचे गोयम इश्क रा शरहो बयां चूं बे इश्क आयम खजिल बाशम जां गरचे तफसीर ज़बान रोशन गरस्त लीक इश्क बेज़बां रोशन थरस्त सूफ़ी इब्नुल वक्त बाशद ऐ रफ़ीक नीस्त फरदा गुफ्तनस शर्ते तरीक तू मगर खुद मर्द सूफ़ी नीस्ती हस्त राज निस्य ख़ेज़द नीस्ती खुशतरां बाशद के सिर्रे दिलबरां गुफ्त आयत दर हदीसे दीगरां तू मगू मारा बदां शहबाज नीस्त बाखरीमा खारेहा दुश्वार नीस्त या तू मगू मारा बदां शहबार नीस्त बाखरीमा खारेहा दुश्वार नीस्त
گر خزر در بحر کشتی را شکست، صد درستی در شکست خضر هست. کار پاکان را قیاس از خود مگیر، گرچه باشد گرچه ماند در نوشتن شعر و شیر. جمله عالم زین سبب گمراه شد، کم کسی ز ابدال حق آگاه شد. कम कैसे ज़ब्दाल हक आगाह शुद। और इसी पे आज की बात ख़त्म करते हैं। इंशाअल्लाह फिर कभी हाज़िर होंगे मज़ीद मसनवी के अशार के साथ। ठीक है जी, शुक्रिया शुक्रिया। वस्सलाम।